درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهباف. در خدمتتونم امروز با پارت دوم از آموزش بسیار زیبای پتو مزرعه آفتابگردون. توی ویدیوی قبلی ما موتیف آفتابگردون رو آموزشش رو کامل براتون گذاشتم، لینکش رو براتون اون بالا میذارم، میتونید مراجعه کنید و اون قسمت رو داشته باشید. حالا توی این ویدیو قرار هست این موتیف تک گل بسیار زیبا و موتیف های نیمه، موتیف گل نیمه رو با هم آموزشش رو داشته باشیم تا بتونیم اینها رو کنار هم اتصال بدیم و یک پتوی بسیار زیبا و منحصر به فردی رو با هم داشته باشیم. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. این رو هم بگم اطلاعات بافت رو کامل در ویدیوی قبلی گفتم که از چه نخی استفاده کردم، اندازه و اینا همه رو گفتم، میتونید توی ویدیوی قبلی اونها رو ببینید. خب با هم دیگه بریم برای دیدن این ویدیوی بسیار زیبا. قبل از اون تا یادتون نرفته لطفاً لایک کنید و اگه هنوز کانال رو سابسکرایب ندارید لطفاً اون رو سابسکرایب داشته باشید. زنگوله رو فعال کنید تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشید و بتونید تشریف بیارید و ویدیوها رو تماشا کنید. ممنون از همه شما عزیزان. بریم با هم دیگه آموزش رو داشته باشیم. خب در ادامه بافت میخوایم این تک گل کوچیک رو با هم ببافیم که درون حلقه یک حلقه جادویی در واقع و یک زنجیره میزنم و 12 تا پایه کوتاه توی حلقه جادویی میبافم. 2 3 4 و در آخر رنج میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم و یک زنجیره میزنم. حالا نخ حلقه رو میکشم جمعش میکنم، نخم رو همینجا قطعش میکنم. برای شروع رج بعدی با رنگ زرشکی میام کارم رو ادامه میدم. از یکی از پایه ها وارد میشم و یک نخ میگیرم، 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم و ادامه میدم. توی این رنج روی هر کدوم از پایه هامون 2 تا پایه بلند میبافیم. توی رنج قبل ما 12 تا پایه کوتاه داشتیم، توی این رنج اون رو تبدیلش میکنیم به 24 تا پایه بلند. کاملش کنیم. این صورت 24 تا پایه بلند بافتم، یعنی توی هر پایه 2 تا پایه زدم. میام بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رجم. برای شروع رج سوم همینجا با همین رنگ 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند و همونجا یک پایه بلند دیگه می بافم، یعنی 2 تا پایه توی یک پایه بافتم. روی لوپ پشتی بافت میزنیم توی این رج. پایه بعدی یک پایه بلند، بعدی 2 پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعدی 2 پایه بلند. رج افزایشی داریم و اون رو تکرار میکنم. روی پایه یک پایه بلند میبافم، پایه بعد 2 پایه بلند رو تکرارش میکنم روی یک پایه و روی لوپ پشتی در واقع بافت میزنیم. به این صورت کامل میکنیم. روی پایه آخر یک پایه بلند میبافیم و بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج. یک زنجیره نخم رو قطعش میکنم. میشه شکل بافتمون. لوپ جلویی کار برامون باقی مونده. خب برای شروع رنج بعدی من با رنگ قرمز ادامه میدم. بافتمون روی این پایه هایی که لوپ جلویی باقی مونده، روی این پایه ها، روی یکی از اونها قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم و 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند میبافم و همونجا یک پایه بلند دیگه. به این صورت 2 پایه بلند یک جا بافتم. میام روی پایه بعدی که میگن یعنی دیگه لوپ جلویش رو باید بگیریم. اضافه نختون رو هم بگیرید و تمیزکاری کنید. 2 پایه بلند میبافم.
پایه بعدی 2 پایه بلند. پس شد من روی 3 تا پایه هر کدوم 2 تا پایه بلند بافتم. در ادامه یک زنجیره میزنم. این اضافه رو دیگه الان اینجا میتونم بچینم و میام یک پایه رو رها میکنم، یعنی این لوپ جلویی که باقی مونده این رها میشه. میام روی پایه بعدی الگوم رو تکرار میکنم، 2 پایه بلند، یک جا بافتم، روی 3 پایه تکرار، روی 3 پایه هر کدوم 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2. ببینید به این صورت یک زنجیره. در ادامه یک پایه رها میشه، روی پایه بعدی تکرار میکنیم به این صورت 2 پایه بلند به همین شکل. خب پایه بعد و بعدی هر کدوم 2 تا پایه بلند میبافم، یک زنجیره، این پایه رها میشه، میام روی این پایه بافت میزنم، به این صورت اون رو کاملش میکنم. خب به این صورت به آخر رج که رسیدم ببینید 1 2 3 4 5 6 الگو رو 6 بار تکرار کردم، یک زنجیره زدم، یک پایه باقی هست که اون رو رها میکنم، بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج. برای رج چهارم با همین رنگ بافتم رو، رج پنجم با همین رنگ ادامه میدم، یک زنجیره میزنم، روی همین پایه که الان بست زدم یک پایه کوتاه میبافم، پایه بعدیش یک پایه متوسط، پایه بعد 2 پایه متوسط، یک جا می بافم، پایه بعد هم 2 پایه متوسط، پایه بعد یک پایه متوسط و پایه بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره. فضای تک زنجیره‌ای رو رها میکنم و میام روی دسته بعدی دوباره تکرار میکنم. پایه اولش یک پایه کوتاه، بعدی یک متوسط، بعدی 2 پایه متوسط یک جا، روی 2 پایه تکرار، پایه بعد یک پایه متوسط، پایه آخر یک پایه کوتاه، یک زنجیره و میام روی پایه های بعدی الگوم رو تکرار میکنم. در آخر رج به این صورت شکل کار کامل که شد، یک کوتاه یک زنجیره رو زدیم، فضا رها میشه، میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم، یک زنجیره نخمون رو قطعش میکنیم. به این صورت این روی بافتمون هست، این هم که پشت کارمون. خب برای شورج بعدی باز با رنگ سبز ببینید همین جایی که من الان بافت زدم، بست زدم، خب پشت بافت راستای همین پای بست و این فضا میفته به کار زیرمون، یعنی تو رنگ زرشکی، فرقی نمیکنه روی کدوم پایه باشی. خب میام نخم رو وارد میکنم و اینجا یک زنجیره میزنم. حالا میام روی بافت قرمزم، بافت در فضاهای تک زنجیره‌ای زده میشه. ببینید ما 2 تا فضای تک زنجیره‌ای داریم، یکی اینجا هست یکی اینجا. میام اینجا بافت میزنم، فضای تک زنجیره پایین، به این صورت قلاب رو وارد میکنم، دوباره به پشت میبرم و یک نخ میگیرم، یک پایه کوتاه اینجا میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. خیلی مهم نیستش که پایه پشت رو چه پایه‌ای پایه چندم بافته بشه، این پایه ها رها میشه. میام در فضای تک زنجیره‌ای این زیر قلاب رو به این صورت وارد میکنم، همزمان میبرم پشت بافت رو پایه های زرشکی، یک نخ میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم، پایه ها رها. قسمت بعدی توی این فضای زنجیره قلاب رو وارد میکنم، به پشت میبرم، یک نخ میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم و 6 7 تا زنجیره میزنم.
الگو رو تکرارش میکنم به این صورت. ببینید شکل بافتمون، این هم پشت بافت، اون رو کامل میکنم به این صورت. الگو تکرار شد. 7 زنجیره آخر رو که زدیم میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم و 1 زنجیره نخ رو اینجا قطعش میکنیم. ببینید به این صورت. همینطور که گفتم خیلی مهم نبود که روی پایه های زرشکی کدوم قسمتش باشه. خب برای شروع رج بعدی با رنگ بعدی وارد میشیم روی پایه کوتاهی که اینجا بافتیم با رنگ سبز. میایم قلاب رو وارد میکنیم و 1 نخ میگیرم، 1 زنجیره، همونجا 1 پایه کوتاه میبافم. میام در فضای 7 زنجیره سبز رنگ که تو رج قبل بافتم شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پایه بلند میبافم. روی پایه کوتاه 1 پایه کوتاه میبافم و الگو رو تکرار میکنم در فضای زنجیره بعدی. 8 پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 روی پایه کوتاه 1 پایه کوتاه و به همین صورت تکرارش میکنم. این پشت بافتمون هست به این صورت و در آخر رج بست میزنم روی کوتاه اول و نخم رو قطع میکنم و موتیف به این صورت به پایان میرسه. ببینید این میشه شکل بافتمون در پایان این رج. خب در ادامه بافتمون حالا میخوایم با هم دیگه این موتیف های گل که به صورت نیمه هست رو آموزش بدیم. من چون 4 تا موتیف آفتاب گردون بافتم، 1 دونه از این گل لازم داشتم، 4 تا از موتیف نیمه لازم دارم. پس الان میام با هم 3 تاش رو بافتم، 1 دونه دیگر رو الان اینجا با هم بافت میزنیم. رنگ بندی هم دوستان دیگه سلیقه‌ایه، میتونید جای سبز بکنم زرد هم استفاده بشه، زیبا میشه. خب برای موتیف نیمه ابتدا میایم یه گره میزنیم سر قلابمون و 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. درون زنجیره اول 1 پایه بست میبافم و 1 رنگ اینجا تشکیل میدم. حالا در ادامه 1 زنجیره میزنم. درون همین حلقه 8 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. 1 زنجیره میزنم، نخم رو قطعش میکنم به این صورت. حالا با رنگ بعدی با رنگ زرشکی میام بافت رو ادامه میدم. ببینید روی بافتمون دقت کنید، روی بافت سمت ما هستش. خب میام از روی اولین پایه کوتاهم نخ رو وصلش میکنم و 1 2 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند، همونجا 1 پایه بلند دیگه میبافم، شد 2 تا. توی این رج درون همه پایه ها 2 تا پایه بلند میبافیم. توی رج قبل همونطور که گفتم 8 تا پایه کوتاه داشتیم که در این رج اون رو تبدیل میکنیم به 16 تا پایه بلند. به این صورت این قسمت آخر هم که رسیدیم میتونیم این نخ اضافه رو بیاریم و همزمان بگیریمش. 2 تا پایه مونده دیگه و اون 2 تا پایه رو ببافیم. 1
و 2 پایه آخر هم 2 پایه بلند به این صورت بافت میزنیم. حالا در ادامه بافت برای رج سوم با همین رنگ ادامه میدم. بافت رو میچرخونم به پشت و 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. دوستان توی این رج ما روی لوپ جلویی بافت میزنیم که روی بافتمون باقی بمونه. از روی بافت میشه لوپ پشتی، ولی من چون رو پشت بافت دارم بافت میزنم پس میشه لوپ جلو برای من. همینجا ببینید، همینجا که 3 تا زنجیره زدم میشه درست همین پایه. خب یک لوپش رو میگیرم، یک پایه بلند دیگه هم اینجا میبافم که بشه 2 تا پایه بلند روی یک پایه. پایه بعدی این گندمی کامل هست، لوپی که سمت من هست رو میگیرم، یک پایه بلند. بعدی پایه بعد 2 پایه بلند یک جا. بعدی یک پایه بلند. توی این رج یک پایه رو که 2 تا بافتیم، پایه بعدی رو تک می بافیم. 1 و 2. بعدی یک پایه بلند، پایه بعد 2 پایه بلند یک جا و اون رو ادامه میدم تا آخر رج. و روی پایه آخرمون باید 2 تا پایه بلند بافته باشیم. به این صورت رو یک زنجیره میزنم و نخم رو اینجا قطعش میکنم، تمیزکاریش رو انجام میدم. ببینید این الان پشت بافتم هست و اینجا روی بافتم که یک لوپ جلویی بافت باقی مونده. خب ما باید کار به رو باشه و بافت بزنیم. خب برای رج چهارم من با رنگ قرمز بافت رو انجام میدم. روی بافت سمت ما هست، میام توی این پایه هایی که با زرشکی بافتم توی رج دوم، اینجا میخوام بافت انجام بدم. ببین این پایه ها، این اولین 3 تا زنجیره ای هست که بافتم که به عنوان اولین پایه بلند برای من حساب شد. میام یک لوپش رو اینجا سعی میکنم بگیرم، اگرم نشد میتونیم با نازکتر یک لوپش رو به این صورت بگیریم و نخ رو وصلش میکنیم و در ادامه 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره هم برای فاصله میزنم. حالا من همطور که میبینید لوپ جلویی بافتمون هست، دارم بافت میزنم. میام یک پایه بعدی رو رها میکنم، روی پایه بعد نخ اضافهم رو هم همراه میکنم که تمیز بشه. 2 تا پایه بلند میبافم. این الان اون ستایی‌های این گلبرگمون هست که میخوایم ببافیم. پایه بعدی میخوام 2 پایه بلند، 1 و 2. پایه بعد هم 2 پایه بلند میبافم، 1 و 2 به این صورت. یک زنجیره میزنم و در ادامه نخ رو اضافه رو قیچی کنم. خب در ادامه یک پایه رها میشه، این الگو رو تکرار میکنم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 2 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و پایه سوم. یک زنجیره میزنم. ببینید شکل کار به این صورت هست. یک بار دیگه هم
الگو رو تکرارش میکنم. یک پایه رها میشه، میام روی پایه بعدی تکرارش میکنم. 1 2 پایه بعد، این دسته دوم هست و دسته سوم روی پایه بعدی 2 پایه بلند، 1 زنجیر. حالا آخر رج که میرسیم، الان اینجا من یه پایه اضافه دارم، 1 2 اشکالی نداره، من ابتدای رج یه پایه رها کرده بودم. حالا اینجا 1 2 پایه رها میشه، میام روی پایه آخر 1 پایه بلند میبافم و 1 زنجیره میزنم. نه قطع نمی کنم. بله به این صورت کار رو حالا میچرخونم به پشت. همین پایه که الان روش پایه کوتاه بافتم، 1 پایه کوتاه دیگه همینجا میبافم، 1 زنجیره میزنم. حالا میام این قسمت، ببینید روی لوپ این اگه به رو باشه لوپ پشتی، حالا که من پشت بافت هستم برای من میشه لوپ جلو. این زنجیره هست. خب ببینید این زنجیره است، با این کار نداریم. من میخوام بیام روی پایه بلندم بافت بزنم. پس روی پایه بلند ابتدا 1 پایه کوتاه، بعدی 1 پایه متوسط، بعدی 2 پایه متوسط، 1 جا، پایه بعد هم 2 پایه متوسط، 1 جا، پایه بعد 1 پایه متوسط و پایه آخر از این دسته 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره. الگو رو تکرار میکنم. به این زنجیره کار ندارم، از روی پایه کوتاه هم شروع میکنم. یه لوپش رو میگیرم، 1 پایه کوتاه، بعدی 1 پایه متوسط، 2 تا پایه بعد هر کدوم 2 تا پایه متوسط روشون بافت میزنم. پایه بعد 1 پایه متوسط و پایه آخر از این دسته 1 پایه کوتاه، 1 زنجیر. 1 بار دیگه همون رو تکرارش میکنم. خب من 1 بار دیگه تکرار کردم. کوتاه آخر رو که بافتم 1 زنجیره میزنم. ما ابتدای رجمون 4 تا زنجیره داشتیم، 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند، 1 زنجیره پر فاصله. پس میام روی 1 2 3 زنجیره سومش 1 پایه کوتاه میبافم و 1 زنجیره میزنم و نخم رو قطعش میکنم. خب این پشت بافتمون هست، این میشه روی بافتمون به این صورت. حالا با رنگ سبزمون میایم بافت رو ادامه میدیم. ابتدا من این نخ اضافه رو ببرم پشت بافت که خود راحت تر باش کار کنم. در ادامه بافت با رنگ سبزمون کار رو شروع میکنیم. ببینید میام روی این پایه زرشکی که اینجا بافتم، روی پایه اولش میام نخم رو اینجا وصلش میکنم و 1 زنجیره اون رو فیکسش میکنم. حالا میام روی بافتم، ببینید 2 تا فضای زنجیره‌ای دارم، یکی اینجا یکی هم اینجا. قلاب رو وارد میکنم از فضای زنجیره‌ای پایین به این صورت. همونجا که نخ رو وارد کردم نخ میگیرم و 1 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. میام این پایه ها رها میشه، فضای زنجیره‌ای این قسمت به پشت میبرم هر جایی که شد. حالا مهم نیست که کدوم پایه باشه چون اصلا اون توپ جزء بافت نیستش. 1 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره. 1 بار دیگه هم تکرارش میکنم به پشت. 1 پایه کوتاه، 3 4 5 6 و 7 زنجیره میزنم. پایه ها رها میشه، فضای زنجیره‌ای آخر روی اولین پایه 1 پایه کوتاه به این صورت میبافم و 1 زنجیره میزنم، نخم رو قطعش میکنم.
این میشه پشت بافتم و این هم که روی بافت. حالا با رنگ بعدی که رنگ آبیمون بافت رو شروع میکنم. میام درست روی پای کوتاه سبز رنگم نخم رو وصلش میکنم، یک زنجیره میزنم، همونجا یک پایه کوتاه میبافم و میام در فضای زنجیره‌ای 8 تا پایه بلند رو میبافم. 1 نخهای اضافه رو با خودم گرفتم، 2 3 4 5 و 6 7 و 8. در ادامه روی پایه کوتاه هم یک پایه کوتاه می بافم و این الگو رو تکرار می کنم. توی این دوتا فضا هر کدوم 8 تا پایه بلند می بافم، روی پایه کوتاه هم یک پایه کوتاه بافت می زنم. در آخر رنج 8 تای آخر رو که بافتیم میایم بست میزنیم روی یک پایه کوتاه روی کوتاه و یک زنجیره و کاتش میکنیم نخمون رو و تمیزکاری اون رو انجام میدیم. به تعداد میبافیم و میایم برای اتصال کارها.